دستهایش بسته بود از پشت اما مشت، جامش از جنس خون و جامش از خمخانه زرتشت، خسته تن جان در خطر، آزرد دل خاموش، مهر را در سینه می پرورد، کینه را در خویشتن می گوید. ارغوان دیدگانش با شفقها و شقایقهای میهن گفتگو می کرد، تیرباران نگاهش بارگاه معتصم را زیر رو می کرد. دل به فرمان دلیری را ترس را بیاورد. واژگانی زشت و بی‌فرهنگ، ای سگ، ای زندیر، کامت چیست؟ ای موالی، ای عجم، سودای خامت چیست؟ پس چرا از ما نمی ترسی؟ پس چرا بر خود نمی لرزی؟ اهرمن فریاد زد، افشین چه میگوید؟ و افشین، آه افشین، وای افشین، اون گنهکار پریشان روزگار، شهرزار از برگ، برگ خونی تاریخ، اون همون آکنده از هر گند، اون همون بی ریشه، بی پیوند، خوفناک از کرده خود سر به سیر کرد. اهرمن با تیز هندی طعنه زد، بابک هراسانا؟ و بابک اون همون آیین‌دار مزدک و مانی، خست جان و منده از نیرنگ و تزویر مسلمانی، چشم در چشم ستم فریاد زد، بسیار آسانا. بار دیگر نعره زد تندیس استبداد، و پشیباک خروشش رفت تا در پای آذربایجان، که دستش را بزن گردان، و دشخیم سیه بنیاد، همون مزدور ظلمت خانه بیداد، با یک ضربه از پهلو چنان زد تا که خون فواره زد از پاره بازو. تن دل در هم کشیده بود، سعب دل خرقنده زد بر او، اختران کی میبرند از یاد اون شبی که شیون شمشیرها پیچید. بابک اون گوه نستوه، اون نستوه سبلانکو، اون اسطوره بیگانه با اندوه، تا نبیند اهرمن سرخی او را زرد، تا نخواند از نگاهش درد، تا نپندارد که پایان یافت این آورد، چهره را با خون ناب و تابناکش ارغوانی. بابک اما خونبها ها پرداخت، و با این کار کارستان پرچم آزادگی را بر بلند آسمان افراخت. آنگاه تا نیفتد
پیش پای اهرمن خود را به پشت انداخت. چشم‌ها را بست، شهر اندیشه را وا کرد. بال در بال همای عشق گشت و گشت و گشت تا خود را بر فراز قله سیمرغ پیدا کرد. هر طرف هر سو نگه افکن، یک طرف کوروش سیاوش کاوه چون خورشید، سوی دیگر رستم و گردآفرید و آرش و جمشید، و با نور افکن امید پیر توس و خیزش یعقوب و دیوش کیج را هم دید. و دیگرگاه بر لبانش گوهر لبخند، دست در دست هزاران بابک آزاد، یا در بند با آسودگی جان با روانش را زننگ بندگی پرداخت، تازه خشت جان پاک خیش ایران ساخت. ایران ساخت، ایران ساخت.